به شعبه وزارت کارهای داخلی دوی در نوحه سینو با عریضه مرد 35 ساله ساکن نوحه مذکور مراجعت نموده است که سال 2022 مرد 27 ساله ساکن شهر ایسارباروی فریب به باوریش درآمده از او 41400 دلار امریکایی گرفته وعده داده است که در مدت کوتاه‌ترین مبلغ خودش را برمیگرداند، اما تا حال برنگردانیده است. اوید به این حادثه تفتیشاتی ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نوحه شومنصور با عریضه مرد 36 ساله ساکن نوحه مذکور مراجعت نموده است که 5 فوریه سال 2023 شخصان نامعلوم با رای پنهانی وارد منزل استقامتی شده از آنجا یک عدد تلویزیون تمغه سامسونگ و ظرف‌های آشخانه را دزدیده از جای حادثه غیب شدند. ضرر رسانیده شده 24000 سومانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجوی از جانب کارمندان میلیسیا، مرد 38 ساله ساکن پایتخت با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. اینچنین به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نوحه فردوسی با عریضه مرد 37 ساله ساکن نوحه مذکور وارد گردیده است که 1 فوریه سال 2023 تقریبا ساعت 23:50 شخصان نامعلوم با رای پنهانی وارد منزل استقامتی شده از آنجا 1500 دلار امریکایی، 4000 سومانی و یک عدد تلویزیون تمغه سامسونگ را دزدیده از جای حادثه غیب شدند. ضرر رسانیده شده 21000 سومانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، مرد 34 27 و جوان 23 ساله ساکن شهر دوشنبه و کولوب همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شدند. همزمان به شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر عریضه مرد 68 ساله ساکن شهر مذکور وارد گردیده است که ماه ینور سال 2023 شخصان نامعلوم با رای پنهانی وارد منزل استقامتی شده از آنجا یک عدد دوچرخه تمغه اسکوتر را دزدیده از جای حادثه غیب شدند. هنگام گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معاین کرده شد که جنایت مذکور را مرد 35 ساله ساکن همین شهر صادر نموده است. از روی حادثه‌های مذکور تفتیشات ادامه دارد.